می‌کنید یه رقابت ما برگزار کردیم. رنگ چایدارا یه سماویت شد شکست کنم ها؟ يسافر هذا الدنيا كده. كيف ولا
میکنید یه رقابت ما برگزار کردیم بین خانومان و آقایون. نشد ببین از بغل گوشت رد شد. میتونید برید بیرون بمونید بچه ها. نه محمدی خیلی بچه آقا اینجا یه توالت بود.